دوستا وقمای گل سلام دوستایی که ویدیو از مرا گاه به گاه یا همیشه کسته تو منن شما خبر هستن که ما کوشش کنم مذهبی موضوعات را کسته درباره شی ویدیو جور نکنم، لیکن بعض اوقات من معاشره از ما کسته تر حالات کسته پیدا میشه یا تر دیسکشن ها بالم شه که ما مجبور میشم که نقطه نگاهی از خود خورم کسته درباره بعض مذهبی موضوعات کسته پیش کنم. این ویدیو کسته یک امزو ویدیو هسته. من از ویدیو چون که عاشورا که تازه تیر شده ما کوشش کنم که زندگی امام زین العابدین را کسی یک حصه‌ایش را بیان کنم، لیکن در جایزی که چون که مذهبی موضوع است امام زین العابدین یا امام سجاد که است برای ما یک مقدس هستی است، از خاطر که است در جایزی که ما او را از زبان از خود که است او پیش کنم ما کوشش کنم که موضوع از این که چیزر که است نقطه نگاه یک عالم شیعه را که است درباره از که است پیش کنم. خب اینا کسته که کتاب لیکه که در نام ازی عالم شیعه است باقر شریف القریشی کسته کتاب ازی کسته در نام The Life of امام زین العابدین یعنی زندگی امام زین العابدین کسته شما که گوگل کن The Life of امام زین العابدین کسته شما کسته ای کتاب شما کسته دستیاب یعنی شما کسته اونلاین کسته خوانده میتونین و ویبسایت که مطلب کتاب را هست کنه او در نام الاسلام.org که است یه خود نام از ویبسایت است منیزی که است مذهبی موضوعات که است منیزی نشر مشه مطلب مذهبی نقطه نیاز شیعه که است منیزی. خب این کتاب که است 14 دانه چپتر داره، لیکن ما که است تمام چپتر ها که است نمورم، ما که است صرف خود خورد در منیزی ویدیو محدود منم در 14 نه چپتر و ریزن چون شما خبر هستین چرا که ویدیو که است دور دراز میشه حتی که ما خود خورد حتی که محدود کنم دمزی 14 چپتر بازم که است این ویدیو که است لینکی شاید شونه باز ما هم خاطر کوشش کنم که تست از گپ دیم و که است تمامی موضوعات را که است در دیتیل که است نرم صرف که است اشاره کنم تاکه ویدیو که است کافی دور دراز نشه. خود نامی چپتر تایتل از چپتر که است 14 چپتر The Time of the Imam که است. خب شما که است خبر هستین اول خو چرا ما امام زین العابدین انتخاب کردم و چرا 14 چپتر انتخاب کردم شاید شما تایید مرکز خودون شما اندازه زده باشین. خب اول که است لیکن برای دوستایی که هنوز اندازه زده نتونستن باز خاطر که است ما بگم دیگه اول چرا ما امام زین العابدین را که است زندگی نامش که است انتخاب کردم. ما پوره زندگی نامه امام زین العابدین نمیگم چه ما همطور که گفتم ما صرف می 14 چپتر از کتاب را که The Time of the Imam است یعنی دوری که امام زین العابدین بوده در زو دور چی رنگ دور بوده و امام زین العابدین که او زمان که مثلا سیاسی یا غیر سیاسی اکتیویتی که داشتن وجوهات از او که است چرا بوده خود تعلقش که است در زو دور است که او دور که وقتی که مو فهمی باز مو کسته یک بلوگ از او چیزا کسته در دور از مو میشه امزو خاطر کسته ما این کتاب را 14 چپترش انتخاب کردم. باز مو کسته از روایه امام زین العابدین کسته بسیار یک بلوگ چیزا کسته یاد میگیری. خب ما کسته تایم شمار کسته ضایع نمونم مو کسته دایرکت بله پوینت کسته مورم. خب چرا امام زین العابدین انتخاب کردم وقتی که ما درباره دور ازی کم سیاسی دور ازو که کم گپ دیم بس شما اندازه موشه که ما چرا کس امام زین العابدین را انتخاب کردم. خب پیش از که ما مطلب شیخ کس منی د تایم اف د امام را که ذکر شکردم منیزی اول پولیتیکل حالات را مگه منیزی دوری امام زین العابدین شما خبر استین دور انقلابات است یعنی شما خبر هستن که امام زین العابدین زنده شاهد واقع روز عاشورا است. از او بعد که واقعات میشه شما ذاکرین علما ما ریپیت نمیخوایم کنیم اونا تمام شکست امام زین العابدین که است شاهد ازی بوده. علاوه از که انقلاب امام حسین میشه قیام امام حسین میشه د اونچ که است قیام مردم کوفه میشه که در صورت دو گروه که است میشه اول نیش که است توابین است شما که است که سریال یا درامه که درباره مختار که است ایرانیا جور کده اورب که است اگر شما توخ کده باشین شما که است ایران منیزم که است ذکر شون البته سورس از مدینج که است و دراما سریال نیست بلکه کتاب ازی عالمی دینی شیعه است. خب دیوم شکسته مردم کوفه که است در صورت انقلاب یا قیام مختار ثقافی است که برای ما کسته بسیار امپورتنت است و یک کسته اکسپلین مون چرا که ما لایف امام زین العابدین را کسته انتخاب کردم موضوع از ویدیو کسته جور کردم و
دوم کست مردمای مدینه است که اونا انقلاب منه و این کست بسیار اهم انقلاب است. امو قصد که قیام مختار ثقافی کست اهم است. امو قصد کست قیام مردمی مدینه هم کست بسیار اهم است در خلاف امویه. امی بار که ما میزنیم نتامش در خلاف امویه است. از خاطر ازی است که مردم کوفه خو مردم شی دوستداران اهل بیت بودن. منی مدینه هم کست اینا کست انصار بودن دیگه. نال شما مطلب درباره انصار دوستا تمامیشم خبر هستین که منی اسلام کست صحابی پیغمبر که بوده اونا منی دو گروه تقسیم شده. یکیش کست مهاجر دیگهش کست انصار. برای دوستایی که ریزه هستن شاید چیزار کست خبر نیستن یا برای دوستایی که خبر هستن کم مطلب از مطلب ملی مموریش کم گرد و خاک ششته باشه برای خانه ټکانی از نه یا برای ریفرش کدوی مموری از نه کست. ما اینی قصد بگم که اول پیغمبر اسلام کسته تبلیغ اسلام را کسته دمانی مکه کده شما خبر استین. لیکن آخر سالا کسته مشرکین مکه که بودن اونا کسته زندگی بله مسلمانا کسته بسیار سخت کده از خاطر ازی که اونا بایکاٹ کده، سوشل بایکاٹ کده، اقتصادی کسته بایکاٹ کده و مسلمانا کسته جدا اشتد دیگه. او کسته زندگی مسلمانا بسیار بسیار کسته سخت کسته تیر مش آخری 3 سال که حضرت محمد کسته که در مکه بود. نه بزمز خاطر کسته و وقتی که خطره جانی خود حضرت محمد میشه مسلمانان کسته مهاجرت من از منی مکه کسته طرفی مدینه دیگه. وقتی که اینا منی مدینه مای مردمایی که خودون چی در منی مدینه میششتن اونا کسته اونا رمو انصار میگه. این مردمایی که از مکه مادت اینا کسته مو مهاجرین میگه. چرا که مهاجرین مسلمانان بسیار دربدر که امادت دیگه هیچ چیز کسته تقریبا نداشتن. امزو خاطر انصار کسته کاروبارای خور کسته زندگی خور کسته قدسنا کسته تقسیم منه. ای بسیار کلانترین قربانی انصار است و ای کسته اولین ترین بنیادای اخوت اسلامی است که برادرهود اسلامی یا برادری اسلامی کسته انصار کسته پیش کردن و انصار بسیار کٹر رول داشتن برای استابلیش کدوی اسلام، برای استابلیش کدوی اولنه حکومت اسلامی، اولنه سیتی اسلامی کسته یعنی بنیادای اسلام را کسته منیز انصار بسیار کلان رول داشتن. لیکن شما مومن گرنه که امی انصار کسته در دوری سیومنه خلیفه اسلام کسته یعنی در دوری حضرت عثمان کسته اینا کسته منی بغاوتی که در خلاف ازو کسته موشه یا قیام که در خلاف خلافتی حضرت عثمان که موشه منی ازنا کسته شریک موشه و منی شهادتی ازو یا منی کشته شدو ازو هزار انگل کشموتو منی ازو کسته انصارم کسته کافی اکتیو رول کسته در منی ازو داشتن و بریزی که خلافت حضرت علی علیه السلام منتقل شنه یا دمنی انتقال خلافت منیزو کسته انصار کسته بسیار کلان رول داشته. انصار اسلام اما تر کی فاوندیشن چی رشتن اما تر کسته بنیادای انقلاب شیعی کسته بنیادای پهلاو شدو شیعی نه صرف مردمی کوفه داشتن بلکه مردمی انصار یا مردمی مدینه هم کسته اوریجینال انصار برنیز نه کسته بسیار کټه رول داشتن. امزو خاطرم کسته انقلاب قیام کی مردمی انصار منو کسته بسیار اهم است. از خاطر ازی که در دوری سیمنه خلیفه چیزا کسته کم فیوریتیزم کسته زیاد از خاطر ازی میشه که معاویه در صورت معاویه که مثلا کسته حکومت شامات که تاول معاویه میشه معاویه کسته بنیادای حکومت اموی رو میله و یک پالیسی داشته که زیر سرپرستی حکومت اموی کسته اونا منی اسلام اولنه دفر ریسیزم را کسته دوباره ری انترودیوس منه. یعنی از زمانی از دور اسلام پیش ریسیزم خو پریولنت بوده یعنی ریسیزم عام بوده دمنی چیزا کسته نسل پرستی کسته عام بوده منی. لیکن اسلام که مایه پیغام اسلامی بود که مثلا کسته تمام انسان ها کسته برابر است. منی انسان ها منی د بنیادی نسل د بنیادی طایفه د بنیاد زبان د بنیاد کلچر تو منی مردما کسته دیستینکشن نمیتونه تمام انسان ها کسته برابر است. لیکن وقتی که حکومت امویه مایه امویه کسته نه صرف کسته کسته هیچ چیز را کسته منی چیزا کسته مونن یعنی ریسیزم را کسته ری انترودیوس نه یعنی عربا را کسته بالتر کسته از غیر عربا منش. مو خبر استین که در زود دور کسته اسلام کسته پیلاو شده نه صرف شامات را گرفته که شامل موجوده سوریه و
اردن و فلسطین و اسرائیل که است موشه، بلکه هناك است شمال افریقا هم که است منیش گرفتد که است اون کلانترین ملک شما خبر هستند که مصر است. دیگه امزو خاطر بازی طرف هم که است اینا ایران را که گرفتد منی ایران که است دیگه علاوه ازی که مثلا ایرانی بودن منی ازی که است آذرگو هم که است بودن، چرکی او ایران و زمان که است منیش افغانستان هم که است منی ازو شامل بودن. بس شما خبر هستند که وقتی که آذر هم حصه ازو بوده دیگه مطلب چرا ما گبی آذر کست اینجا مگم الان که شیخ کست اونجا ذکر شیر نکده وجهش از خاطر ازی است که ای زیر سرپرستی امویه وقت که مثلا کست حکومتی ریسیزم که شروع میشه، ریسیزم را ری انترودیوس میشه، زیر سرپرستی حکومت نسل پرستی که شروع میشه که منی عرب و غیر عرب یالی ایرانیا کست ی اهمیت باید شما درک کنین که ایرانیا کست بسیار قریب است قد عربا، یعنی اگر تو اینجا یک دن عرب بیل یک دن ایرانی بیل اگر اونا چوب باشه زبان خورگب نزنه تو گفته نمیتونه، مثلا یک رنگ کالاب اپشن مطلب که است گپ نزنن شما که است دیستینکت نمیتونه که کدام شی ایرانی کدام شی عربی، یعنی از لحاظ فیزیکالی از لحاظ فیزیکال فیچر فیشیل فیچر یعنی نینا که است بالکل یک رنگ مردم است. وجهش هم از خاطر ازی است که شمال عراق که کردای خبرن که اونا ایرانی قوم است، لیکن علاوه ازو که او ایسیش که اینا عرب ولا ایسیش میگه، یعنی بغداد در شما مثلا قصیش بگین اینا که است کونترین حصه حکومت ایرانی که است بوده دیگه امزو خاطر که است از همیشه یی پارتی عراق که است حصه ایران که است بوده، یعنی بغداد در که است شما میگین حتی که نامش فارسی است بغ که است نام خدای کونه است، داد خشم خبر نمیده نام از ما خدا داد است، بغداد خدا داد اردوشی یک معنی میده، اردوشی که است یک نام است. به هر حال دیگه امزو خاطر که است وقتی که حکومت ریسیزم را که است یا نسل پرستی را ری انترودیوس که است منی جامعه اسلامی که مونه منی ازو که است خو ایرانیا خو هرت میشه، لیکن ایرانیا از خاطر ازی که اونا زبان چه مختلف بوده کلچر شکسته مختلف بوده امزو خاطر اونا شکار ریسیزم که است میشه، لیکن وقتی که چرکی افغانستان هم که است حصه ایران بوده دیگه زمان که است چرکی اینجا آذرم که است حصه ازی چیزا بودن وقتی که عربا در اینجا میرسه خو اندازه دی که آذرگو نه صرف کلچرلی مختلف بوده نه صرف زبان چه مختلف بوده بلکه فیشیل فیچر شی مختلف بوده دیگه آذر و یک عرب ربیل خو خامخا دیگه شکل تمام چی شی جسامت چی شکل چی چهره شی هر چیزی که است بالکل مختلف است. بازمزو خاطر که است آذرگو زیادتر شکاری ریسیزم مشد امزو خاطر که است آذر منی مخالف کمپی بنی امیه که است اینجا شامل میشه، باز مخالف کمپی بنی امیه که است نه صرف منیش که است شیعیانی علی علیه السلام بوده منی که است انصارم که است منیش بوده امزو خاطر که است آذرگو که شیعه که شده در نظر از ما که است زیادتر انفلوئنس که است در بنیادای چیزیش که است اون نسل پرستی حکومتی اموی بوده که اور که است آذرگو را پوش مونه که مطلب طرف شیعیزم چرکی گروهی که مخالفت امویارم کده منی زو که است دامیننت سرکردگیش که است شیعیان حضرت علی علیه السلام ده شیعیان اهل بیت که است بودن دیگه امزو خاطر که است آذرگو که است طرف شیعیزم که است روخش که است و طرف مشه مردما که است، یعنی اولین ترین وجه شیعه که است او جذبه جنگ خلاف نسل پرستی آذر است که آذرگو که است طرف شیعیزم را خو یک امپورتنت پوینت بود و چرا این پوینت که است بسیار اهم است وجهش از خاطر ازی است که شیخ که است گبی انقلابات که مثلا مزندازو دور که است یعنی اولین بعد از شهادت امام حسین علیه السلام پیش از اینکه ما مطلب انقلابات شهادت بزنم یک ریزه بیکگراند برای دوستان بزنم از خاطر ازی ما فکر کنم که لازمی است این بیکگراند ما که است ذکر شیر کنم چرا که بعض دوستا شاید ریزه است عمر شی که است اینا زیادتر از اون دوری تاریخ اسلام را خبر نیستن یا که دوستا هستن که مثلا که است مموری شی مثلا که است کم مدهم شده باشه مثلا که است یک ریفرشر که است شما خبر هستن که وقتی که حکومت اموی مطلب معاویه که است کوشش مونه که مطلب بنیادایش رو مضبوط کنه بنیادایش که است بیله دیگه وقتی که خلافت د حضرت علی علیه السلام میرسه حضرت علی علیه السلام که است کوشش نکی یہ کوششار که است ناکام کنه و این که است در صورت جنگ که است مشک شمور جنگ صفین که است خبر هستن دیگه منیزی که است این جنگ که است نتیجهش این میشه
که در اردو سایت کسته در مذاکرات کسته میشتن بنیزی کسته و او تیم را که حضرت علی علیه السلام برای مذاکرات انتخاب کردن او کسته تیم معاویه که برای مذاکرات انتخاب کرد او تیم نار بازی میده. یعنی منی مذاکرات کسته طرف حضرت علی علیه السلام مذاکره کننده و تیمایش کی بوده او تیم شکسته بازی مخرب بزمزو خاطر کسته ای منی کمپ حضرت علی علیه السلام یا منی آرمیش یا منی فوج کسته دو تقسیم منه بس فوج حضرت علی علیه السلام دو تقسیم مشه کسته خوارج مشه بزونا کسته خلاف حضرت علی علیه السلام و قیام منه. یعنی خلاف حضرت علی علیه السلام بغاوت نه شما استوریش خبرین معنی میخوام کسته ریپیت کنم. بعد حضرت علی علیه السلام که شهید میشه از بعد امام حسن علیه السلام کسته هم خلاف بغاویا کسته آرم استرگل یعنی آرم کوشش منه ولیکن یه جنگی که حضرت امام حسن علیه السلام میخواد لشکر بگیره و چیزا کنه یعنی میشن حضرت علی علیه السلام رو کنتینیو کنه یم کسته د مذاکرات ختم میشه. منی زی مذاکرات کسته ای فیصله میشه که امام حسن علیه السلام کسته دستبردار میشه دیگه از بلی خلافش مذاکره چیزشون خبر استن دیگه مزه خاطر وقتی که امام حسن علیه السلام هم شهید میشه باز حضرت امام حسن علیه السلام کسته د مدینه بوده مردمای عراق کسته یا مردمای کوفه کسته حضرت علی برای امام حسین علیه السلام کسته خط لکاینه دیگه لیکن چرکی معاویه زنده بوده باز امام حسین علیه السلام مگر نه چرکی برار زو کسته یعنی امام حسن علیه السلام امام شی بوده دیگه باز او امام شی یک معاهده کرده بوده خدای حکومت دیگه باز امزو خاطر امام حسین علیه السلام مگر ما پابند از این معاهده هستم امزو خاطر تا که معاویه زنده بود امام حسین علیه السلام کسته ای کال فر ریولوشن یا کی بوده دیگه مثلا کسته یا برای قیام کی در او دعوت امام حسین علیه السلام مشته امام حسین کسته جواب رد میده. لیکن وقت که معاویه ممره و در جای از خود کسته یزید را کسته خلیفه که جور منه ایچر که خلاف یزو معاهده بوده که امام حسن علیه السلام شده بوده بزمزو خاطر کسته امام حسین علیه السلام کسته بز کازبات که کال برای ریولوشن میشه یا کال برای قیام که میشه ور کسته جواب مثبت میده. شما خبر استین ذاکره علما موگه که مثلا کسته مسلم بن عقیل رفته بود و از بعد امام حسین علیه السلام چطور مکه رفته و چطور کسته ما طرف کربلا واقع کسته نمگم لیکن مقصدی از این ریفریشر که ما مطلب شما رو می است که حضرت علی علیه السلام امام حسن علیه السلام امام حسین علیه السلام یعنی سه اماما کسته اینا خلاف حکومتی اموی کسته کوشش کردن که نیل که او ریشه بگیره خلاف کوشش کردن که او خلافت رزگیرز نه بگیره یا حکومت رز پیش نه بگیره مزو خاطر خلافت نه آرمد استرگل یا مثلا کسته میلیتری کمپین کردن لیکن نه حضرت علی علیه السلام دزی میشن کامیاب میشه از بدقسمتی چرک مردم قچ ساعت نمیده اوتر دیگه نه امام حسن علیه السلام میشه مردم گرد چی خالی مونه و شما قصه امام حسین هم میگرن یعنی گرد حضرت علی علیه السلام بازم چند دیر مردم مانده گرد امام حسن علیه السلام بازم چند دیر گرد د امام حسین کی میرسه فل گرد برچ تقریبا کسته خالی میشه دیگه مزو خاطر کسته سه امام کسته بریزی مشین کسته شهید میشه باز امزو خاطر اینالی مود دور امام زین العابدین میرسه امزو خاطر ما امام زین العابدین را کسته یک ریزنی که ما انتخاب کردم اینی است که امام زین العابدین کسته کم مختلف استراتژی در از حضرت علی علیه السلام امام حسن یا امام حسین علیه السلام چرکی ریزن چم شما خبر هستن که او سپورتی که حضرت علی علیه السلام داشت امام حسن علیه السلام کم سے کم میشه د امام حسین تقریبا فل کم میشه باز امزو خاطر امام زین العابدین وزبات کی انقلابایی کی مشه زباد ریولت که مشه که توابین مونه مختار ثقافی مونه زباد کسته گفتم که مردمی مدینه کسته که انصار بده اونا مونه یا زبیر که مونه مردمای حجاز ده صورتی مردمای اولادای زبیر که اونام کسته دیگه اینجی کسته اینا منیز بغاوتا کسته امام زین العابدین علیه السلام کسته شرکت نمونه منیش کسته دیگه از خاطر ازی که عوامی سپورت لیکن این پورا پیکچر نیسته اصل وجهی که ما مطلب این چپتری کتاب انتخاب کردم و چیزی امام زین العابدین رو چیزمون و اصل یک چیزی دیگه است که او برای امروزنه سبق است برای ازمو کسته که او کسته بسیار اهم است چینج استراتژی امام زین العابدین را کسته اونجا بیان نه او چی تیم است وقتی که مطلب مو یک نه صرف پولیټیکل حالات اور زمانه مو کمی بغاوت است ور کسته مو ذکر شنی بلکې مو یک
اکنامیک سیچویشن، یک از او قدم ایمپورتنت یک فرهنگی، یک کلچرال چیزی که اون شده، یک لیترری چیزی که مثلا چنجیز که در اون منی ترانسفورمیشنی که منی اسلامی معاشره شد. امزو خاطر امام سجاد توقت که یار اینج یک اکسپکت دیگه است که یک میشن دیگه، یک کارای دیگه که است زیاتر اهم است از نسبت از که مثلا تو یک فوجی یا میلیتری کمپین که تو کنی. خب اونار که ما ذکر شمون کم حوصله کنین بخشش باشه، ویدیو ما کوشش تیز گپ دین که ویدیو کست زیاد دور دراز نشنه. به هر حال خب موری کست اول طرفی پولیتیکل سیچویشن دیگه مو تر ماش مور گفتم که اول نه پولیتیکل چیزایی بود که دمنه حکومتی امویه کست اونا سرپرستی زیر سرپرستی سرکاری زیر سرپرستی سرکار کست کوشش میکرد که نسل پرستی کست دوباره بیره. دیگه وقتی که ما میخوان حکومت طالبان پیشچی مزینده میشه اون بود کست د نام شریعت د نام حکومت اسلامی شما میگن نسل پرستی کست دوباره زنده شده، شما میگن کست ری انترودیوس دالان که من اسلام کست اسلام خلاف از یمادت. به هر حال دیگه اینچ کست وقتی که چرا این موضوع کست اهم است از خاطر ازی اهم است که بعد از شهادت امام حسین علیه السلام کست مردمایی که منی کوفه بودن، یعنی مطلب لیدرشپی که اهل بیت کست خوش داشتن، محبان اهل بیت بودن، منی زی کست سردارای از نه، یعنی کلانا از نه کست جمع شده بنی خانه یک دنه کلان سردار خود دیگه اونا کست تقریبا 100 نفر شاید کمتر بودن. دیگه اونا کست خفیه یک میتینگ منن، منی زو خفیه میتینگ اونا از خود خبر لیدر انتخاب منن، خزانه‌چی انتخاب منن، یک آدم انتخاب نه که اونا اصلا جمع آوری کنه. به هر حال اینا کست کوشش نه ای چیزی خور کست از حکومت بالکل کست پوت بله از دور کست بزینا کست منیزی فندینگ جمع نه، منیزی کست یک چندنه سردارایز نه کست پورا چیزی خور پورا سرمایه خور، یعنی پورا زندگی خارج کس کی داشتن منیزی کست دونیت منای. وقتی که کٹ دونیشن ها نه، وقتی که تمام چیز کی تیار میشن بزینا از کوفه بیرو کست اینا یک میتینگ جای میلن بزینا کست اون یک جای کی جمع میشن که آلریدی اینا اصلا تیار کرده دن خوراک مطلب فوج خورنا آلریدی خفیه کسی تیار کرده. از اونچ کسی اینا فوج خور تیار نه توابین بس خلاف حکومت کست قیام منن که بدقسمتی قیام از نکست شکست مخوره، اکثر از نکست شهید میشه، خاص طور پر کلانایز نه سردرایز نکست اکثر شکست شهید میشه. دیگه ای چرا ما مطلب ذکر زیرمون بس خاطر ازی که ای قیام که شدت ای قیام خالصتا عربی قیام بدن، یعنی مردمای کوفه کست منیزی شامل بدن. لیکن در مقابل ازی دیونه قیامی که از کوفه هی استارت میشه دیگه او قیامی مختار ثقافی است، لیکن वो استراتژی زو کسته डिफरेंट بده. منیزو کسته قیام علاوه که مطلب ناره میزنه که مثلا مو کسته قاتلین امام حسین را کسته بگیری سزای شیر کسته بیدی، علاوه ازو که مثلا توابین هم میچه زردشتن، لیکن علاوه ازو کسته او مگه یک سوشل جستیس کسته، یعنی او پیغامی اصل پیغام اسلام که مثلا کسته خلاف نسل پرستی خلاف ریسیزم است، او اصل پیغام را دوباره میره. مگه منی عرب و غیر عرب کسته هیچ اختلاف نه، تمام انسان کسته برابر است. امزو خاطر کسته منی فوج مختار کسته یک کلان حیثیش کسته مردمای غیر عرب بوده و امزو خاطرم کسته انقلابی یا قیام مختار ثقافی کسته کامیابتر میشه، نه صرف از خاطر ازی که قیام قاتلین امام حسین را کسته مگوت ما کسته سزای شر میدم دزو مذهبی اکسپکت، بلکه یک پولیتیکل چیزم کسته داشتن که او کسته عدل و برابری است و ای عدل و برابری اپیل کردن در غیر عربا کسته. در امزو خاطر مختار کسته لشکرش کامیاب میشه. شما استوریش خبر استین که قاتلین امام حسین علیه السلام را کسته تمام شرکسته و اولادای شر و اصحاب شرکسته تمامی که اونا قتل کرده بودن در روزی عاشورا د شهادت رسنده بودن، اونا کسته تمامیش د فجیع ترین یعنی د بدترین طریقه ها کسته اونا را مکشه. به هر حال وقتی که مثلا د عنوان مثال مثلا چندن قاتل کسته برای محمد حنفیه کسته که رایمونه او کسته خوشحال میشه، یا می تر وقتی که نیوزی گورنری که مطلب د دوری امام حسین را کسته که فوج رینه که د محاصره منه، وقتی که گورنر کسته که کشته میشه، وقتی که نیوز از او کسته د امام سجاد کسته میرسه، امام سجاد و زمان میوه کسته میگیره منی مردم کسته تقسیم منه و ای تر گفته میشه که مثلا تاو زمان را کسته امام سجاد بعد از واقع عاشورا هیچ وقت خنده نکرده بوده و اولین دفعه است که امام سجاد کسته خنده منه. خب مختار کسته یک چند کارهای دیگه هم کردن که برای اهل بیت کسته ایمپورتنت است، برای مردمای شیعه است، برای اهم است. او است او خانه‌ای که
جهیزیای خواتینی یا مثلا کسته بیبیایی از اهل بیت بودن دنامی وقتی که اونا عرصی اون جهیزیه میده دنوان جهیزیه مثلا جایدادا که دادن یا اولیا که اونا که دادن حکومت کسته اونا رو غصب کرده امویا کسته اونا رو غصب کرده مختار کسته اونا رو کسته واپس منه و جایدادا رو کسته ده اهل بیت واپس نه و مالی امدادی که دزنا مرسه اینا کسته بسیار باعثی ایمپورتنت بوده برای اهل بیت کسته یعنی برای فامیلی از نه کسته بسیار خوشحال کننده بودن نه صرف که قاتلای امام حسین بدلش میگیره بلکه ایزی فاینانشل ولا چیزام که اون اینا کسته بسیار برایش اهم بوده چرا اهم بوده از خاطر ازی که در زوی دور کسته نه صرف کسته مثلا کسته یک مو درو گبین قیام میزنی تا ختم نشده لیکن ما کسته یک فاینانشل اکسپکتشن مگم در زوی دور کسته حکومت نه صرف سرپرستی سرکاری ریسیزم را کسته میده بلکه اونا کسته فاینانشل هم کسته ده منی فایننس هم کسته منی فایننس کسته اونا چیکار میکرده که هر چی قس کی حکومت آمدنی داشتن و آمدنی ای حکومتی کسته اونا کسته صرف مو اشرافیه یا حکمران طبقه کسته از مرزی از خود بلیس خودون خرچه میکرده بزمزو خاطر کسته زراعت کسته ایگنور میشن بزمزو خاطر کسته زراعت سفر من خوراک کمی میشه قحطی دزی صورت نه که مردم عام بوده مثلا فاقه منی مردم کسته بسیار اکثر مردم کسته سینان خوردن متنزی یا گوشنه کسته خواهم میکردن خوراک بسیار شدید کم شده البته برای غریبا کسته برای سیټانه گرانی کسته از حد زیاد شده انفلیشن که د دور از مومگی یعنی ان امپلویمنت بیروزگاری کسته زیاد شده د خوراک کسته کم شده د انفلیشن کسته بسیار زیاد شده بوده لیکن باوجود از این چیزا کسته عمرا کی بوده حکمرانا کی بوده اونا بسیار لوش زندگی میکرده بسیار کسته ام دوزو ایشو چیزا ولا هم کده بس بسیار کټه کټه خرچه هم کده د عنوانی مثال کسته یک فرهنگی اکسپکت کسته ما کسته در او کسته مختلف چیزار کسته تاپیگار د جایزی که جداش دا بگم یک جای کی مگم چرکی نا کسته دیگه ریلیتد است د عنوان مثال کسته د زود دور کسته مثل از موری تی وی نبوده اینترنت نبوده سلفون نبودن رادیو نبودن اخبار نبودن بازمزو خاطر حکومت کی پروپاگاندا مکده اونا کسته د سروی شاعرام کده از خاطر زی سی کلچر سی فرهنگی عربای زمان بوده که هر قبیله کی بوده اونا کسته خود شاعر داشتن و او شاعرا کسته برای مردمای جنگجوای کسته برای تعریف قبیله کسته هزارا دنه زوالا شعر کسته مو گفتن بزمزو خاطر د عنوان حکومتی پروپاگاندا هم کسته اینا شاعرا را که استعمال میکرده او شاعری که مثلا تعریف حکومت اموی میکرده برای ازنا پروپاگاندا که میکرده بعض اوقات اونا اینا خوش میشده 1000 دینار 10000 دینار تا 1 لک دینار را کسته شیخ کسته منی از 14 نه چپتر کسته ذکرش کرده که بعض شاعرا نه تا 1 لک دینار داده که د او زمان کسته بسیار زیاد اماونت بوده شاید منی میلیونزی سی یالی کسته مودرو گپش میزنی اکویولنت کسته گپش میزنی به هر حال دیگه باز ای خو مطلب صرف ای خو شاخرچی از نکسته ما درو گپشر میزنم لیکن شاعری ما کسته بخوایم کم توپ منو میخوایم کسته برای عموم پیکچری فرهنگی از او دورم کسته برایشون بگم دیگه او زمان کسته نه صرف کسته حکومتی سرپرستی کسته برای شاعرار برای پروپاگاندا استعمال کرده بلکه در او دوران کسته فرهنگم کسته یعنی لیتریچرم کسته بسیار دیکلاین کرده دموتر که ما گفتم در او دور کلانترین کلانترین کلچر کلانترین حصه کلچر کلانترین حصه ادب کلانترین حصه علم کسه در صورت شاعری بوده هر قبیله کسته خود شاعر داشته بزمزو خاطر قبایل کسته شاعری که شاعری میکرده اونا کسته منی برای چیزا کسته میکرده زیاتر ساتیریکل بوده زیاتر تخمره و تمسخر بوده و قبایل کسته دوباره قبایلی عصبیتا دوباره زنده شده و شاعرام گفته که ها منی دیکشنری هر چی قص کی دو بوده هر چی قص کی بد الفاظ بوده اونا تمام شینا کسته دمنی شاعری کسته نه استعمال میکرده د عنوان مثال کسته می مسئله ریسیزم را کسته میزم بعضی مثلا دو قبیله عرب رینا کسته نام شرمیگری شیخ کسته یک دنیش کسته منی خودون کسته صرف عرسی میکرده دختور صرف منی قبیله خود خو میداده یک قبیله دیگهش کسته اونا کسته دختور خور کسته د غیر عربام کسته میداده بزمزو خاطر کسته اونا کسته ای قبیله که مثلا کسته دختور صرف منی خودون که میداده اونا کسته برای زو چیزا کسته شعر لکایم کدم ساتیریکال که مثلا کسته دختور شما گوڑه چرکی عربا تمثیل گوڑه میدم غیر عرب کسته خر است و شما که اولاد دختور خورده خرا که میدین اولادایشم کی مایا نسل شما کسته نسل خچر است دیگه مزو خاطر کسته نه علاوه زخ مت بد لفظام کسته مزدینی د زین نشام ده کی ادبی ډیکلاین کی کده بده تنزیل کی کده بده
مستن کسته او بسیار کسته د شدت کسته بوده. دیگه علاوه ازی کسته د زیر سرپرستی حکومتی کسته دمنه مدینه و مکه که دو مقدس جگای اسلامی بوده زیر حکومتی سرپرستی کسته اونجی ناج و گانر کسته پروموت میکنه. دمی ترکیالی د سعودی عرب کسته موجوده چیزیش کسته که مونه مطلب کسته که میخواه بادشاه شونه چیز مگر نایب ازی بادشاه کسته. خب به هر حال دیگه اون چی کسته حکومت کسته چیکار میکرده که کنیزایی که آورده مشده شما خبر دزو دور که مثلا که یه گوجه قبضه میکرده دختروشر یا خاتونوشر که میگرفته دینوانی سلیف کسته دینوانی کنیز بدن دیگه اون متو کنیزار که اینا کسته که میوردن از دیگه جای بزینار کسته اینا منی مدینه مکه کسته استادا داشتن که اونا سینگینگ یاد میداده گانا خواندو یاد میداده دانسینگ یاد میداده بزو کسته محفل عوامی محفلای دانس و میوزیک که مکده بزمنیزو کسته زن و مرد جوان و پیر و میان سال کسته ریزه کټه تمام شکسته بغیر گو پرده د اولش کسته اینا جمع مشدن گانا خانه کی دختروی کی تربیت دنا کی وقت ناج گانا مکده بزیم مردمام کسته د سرور میواده ناج و گانا کی مکده ایران د کجا کسته د بنی مقدس ترین شهرهای اسلامی کسته و ایر کسته زیر سرپرستی چیزا مکده یعنی امویا کسته از پالیسی کسته ایر کسته فالو مکده دیگه خاطر وقت کی ای چیزا کی مایا یعنی مطلب ریسیزم و کلچرل ډیکلاین کی مثلا قبایلی عصبیت ای چیزا کی مایا امام سجاد علیه السلام میگن کی بریزی کی مثلا معاشره اسلامی کس از چیزا کس بچاو کنه د جایزی کی مثلا کس ملیټری والا کس یا فوجی چیزا کنه امام سجاد کس روح خور کس طرف چیز مونه طرف عظیمونه کی اسلامی اسکول کس یا فر مثال کس اسکول وازمنه یا یونیورسیتی بگی هر چیز کی بگی مثلا کس یک دن مدرسه وازنه و اونج کس علما کس یا بچار کستن نوجوان نسل کست تربیت کدو شروع منه کی او شیخ کستن لیستی 100 چند نه علمای کټ کټر کستن نام شد میگره کی اونا کست زیری از منی اسکولی امام سجاد کست فارغ التحصیل میشه. یعنی امام سجاد کست روح خور کست طرفی فرهنگی اکسپکت کیرم میره یعنی معاشره چیزر کست معاشره اسلامی کست برای بچاو کدوشی بس شما میگن که دیگه امام کست امزو پالیسی خور کست یمونه که اونا کست کارای فرهنگی کست کدو کست شروع مونه دیگه او کست برای ازمو کست بسیار اهم است. خب ما چرا میگم که کارهای فرهنگی که امام سجاد مقدسو دور کست برای دور از ما کست بسیار اهم است از خاطر ازی که در دور از ما شما کست میشنوین که قیام امام حسین کست در خلاف ظلم بوده از خاطر ما کست باید در خلاف ظالمینی دور از خود کست آواز بال کنی. شما این شعار کست کافی میشنوین از بله یک بلوک زبانه کست میشنوین لیکن در نظر از ما کسته ای کسته کم د زو نسبت که مطلب مو که اماما کسته د دور از خود خو مطلب طرف سیاست تو هم کده که دزو کم مختلف بوده دیگه امزو خاطر کسته ما زندگی نامه امام سجاد در کسته آوردم پیش ما که دزو دور شمور یاد دهانی کنم دوباره که دزو دور کسته 3 مختلف انقلابات کسته اونجا درو جاری بوده. یک انقلاب کسته در کوفه بوده که ما شمار ذکر کردم که توابین بوده از بعد کس مختار ثقافی بوده. دیگه کس در مدینه بوده. در مدینه شما خبر هستین که در اونج کس انصار بودن که انصار کس شمارم خبر هستین ما شاید ریپیت منم در خود که اونا کس در منی نه صرف کسته قتل حضرت عثمان کسته شریک بودن بلکه اونا از بعدم کسته وقتی که معاویه ماید د جنگ صفین قد حضرت علی علیه السلام کسته سات میده از بعدم کسته بعد شهادت امام حسین علیه السلام کسته بعضم کسته مردمای مدینه کسته بغاوت منه یا انقلاب منن کسته نه خب از بعد مو مردمای حجاز ر یا مردمای که د مکه کسته زندگی میکرد اونارم کسته که اولادای زبیر بوده اونام کسته قیام منه لیکن اونا کسته قد علویای ای تربگی قد اهل بیت کسته اونا چیزا نداشتن strong feeling یا strong bonding نداشتن اگر اونا کس سر طاقت بودن سر زور بودن اونام شاید کس بله اهل بیت کس سیمیلر کس ظلم کرده. به هر حال د زو دور کس ظلم کس دو طریقه بوده. ای عرصه شهر که من نامش بنم اینا کس عربی شهرها بوده هم کوفه هم مدینه کس هم مکه کس دیگه اینا از خاطر ازی چرکی د اونجی کس مطابق ازی عالم دین کس اونجی حکومت مارشال لا لګیده د مارشال لا مطلب د زی سنس کی مطلب قانون کس معطل بوده قانون کی برای تمام است برای سیویلیان تمام سیویلیان را کس از نقطه نیاز کس یک برابر تو نه بلکه او کس د
د سلیقه شخصی کسته، یعنی هر امیر شی، هر بادشاه شی، هر کینگ شی یا هر چیزش که دیگه لاخت طاقت داشته او مطابق از خود کسته قانون را اینترپریت میکرده، مطابق از خود کسته قانون را میچلاند. مزو خاطر کسته ای کسته گابی امویار کسته اینجا کوتیشن از نار کسته اونجا ذکر ازی منکی اونا مگه مو کسته وقت استه، مو هر کس را که مو میخوایی کسته بال میری و هر کس را که میخوایی مو کسته تا میری. همزو خاطر کسته مردم اختیار مال خو، اختیار جان خو، اختیار ناموس خو را او خز نداشتن، چرا که قانون غیب بده، مارشال لا بده، دیگر کسی که دلشون ده بالمش ده مکشته و هر کسی دلشون ده ترقی بده. آیا سیمیلر سیچویشن ده حکومت طالبان را کسته شما امروز نمیگنی که در نام شریعت، در نام حکومت اسلامی کسته سلیقه های شخصی هر امیر هر چیزیش که در هر علاقه است زندگی های مردم کسته، نه زندگی مردم کسته د اختیارش است. هر کس که اونا دل شد بال نه غیب نه مکشه قچی هر کار کی کنه نه دیگه شما میگنید که قانون عملا کسته معطل است در اونجی کسته نه دیگه برای سیویلین کسته و اونج کسته شما میگنید ریسیزم هم کسته سیمیلر است. خب دیگه دزید دور کی سه درو انقلاب میشد، یک خوب بله عربا کست از خاطری حکومت مارشال اینا کست درو بغاوت میکرد، لیکن مردمای نان عرب گفتم که از خاطری ریسیزم که اونجا بود که اونا کست د خلاف غیر عرب نسل پرستی که میشد، اونا هم کست از خاطر کست اونا قد انقلابی کی مختار منقد از کست سات میده. لیکن شما میگن دزین چ کست امام کست یا امام زین العابدین کست قد ازی چیزا کست سات نمیده، عملا کست دمنیزی شرکت دمنی، یعنی از کاری مختار کی مطلب نتایج زو خوش بودن، لیکن متر که ما ذکر کردم، لیکن اونا کست منیزی عملی انقلاب کست حصہ نمیگره، لید نمونه. الان که امام از دور خسته دجای ازو کست چکار نه امام زین العابدین یا امام سجاد کست از خود کست اسکول کست استارت منه و منیزی اسکول کست او کست از 100 دنا زیاد کست مطلب نام ازو چیزار کست علماء کست منیزی چپتر ده نام ازو علماء کی از منی اسکول امام سجاد کست اونا گریجویت مونه، اونا کست دمنی معاشره ماین و نامدار شخصیت کست جور میشن، نماز نار دادن. یعنی امام سجاد کست یک گولی دیگه منه وجهش از خاطر ازی است که مو درو میگن کی امو تر ما ذکرش کردم کی زمان حضرت علی علیه السلام گرد بر چک بلوک مردما و طرفداراش کست سپورترش یک بلوک د زمان کی خلا، لیکن د امام حسن کی مرسه گرچ فول کم مشه، د امام حسین علیه السلام کی مرسه گرچ فول کم مشه، خالی مشه. پس امام سجاد میگن که مردما کست بیشک دل خو خلاف ظلم است، از شعاران کست خلاف این چیز است، لیکن عملا نیستن و دیگه کست دیگه دکلاین ساین دکلاین چه مومنتر که ما گفتم نه صرف من اقتصاد است، اقتصادی حالات کست فول بد میشه من مردما، من فرهنگ مردما فرهنگ کست دکلاین نگفتم که قبایل کست من شاعرا بودن و شاعرا کست یک دیگه خر کست دیگه د زبانی ازرگیز مو خوار مادر مکدن دیگه ور کست فخریه کست چند هزار شعر کست لیکایم کده که منی زو کست منی دیکشنری هر چیز کی بد ورد بده منی زو کست استعمال کده. آید دور از مو منی سوشل میډیا مردمان زیاله نمونه وقتی که مردمان قد دیگه کی بیس مبایسه مونه یا میخوای یک دیگه خورا چیزا کنه امو انداز کی زمان عربا کست شاعری مکده ساتیریکل والا مکده. آیا فرهنگ از مون کلچر از مو کست دمزور روخ نرفته مردم ولی سوشل میډیا هم زاله نمونه یک دیگه خوار مادر نمونه هر چقدر کی بد لفظایت در منار کست استعمال نمونه نثار جان یک دیگه نمونه دیگه او زمان کست مردم اون مو چیز بده و روخی نوجوانا روخی زن مرد کست طرفی دانس و طرف چیزا بده وی د سرپرستی حکومت مکده. آیا کست دزو چیزا د دیگه زبان کست عیاشی ولا نبوده دکلاین کی پورا اسلامیک سوسایتی مشته نمشده بس دزی دور کست الان کی ظلم بوده درو مگم اونج انقلاب بوده اکتیو انقلاب بوده که درو کست درو مشده. امام سجاد د جایزی کی پارټیسیپیټ کنه قد زین انقلاب د جایزی کی لیډ کنه و انقلابار کست امام زین العابدین مگه ازو کده هم اهم چیزا کست است که تو معاشره را کست تو تیار کن معاشره را کست اگر پورا معاشره از بین رفت از بعد که تو حکومت رم که تو بگیری دستو چه در دستو مخره. خب ما ای چیزار کس ذکر کنم که بیرم د دور از خود کست نال مثلا د دور از موم کست شما میگرین د دور از موم کست ظلم کسته انواع و اقسام کسته شما میگرین در عنوان مثال کسته منی فلسطین صحیح است که مثلا کسته ظلم مشه د بله فلسطینیا کسته لیکن ظلم صرف محدود د حد فلسطین نیست. شما د منی ایران هم کسته ظلم کسته میگن ازی پیشم ما ویدیو کسته منیش گفتم ما د خلاف ایران نیستم باز دوستا کسته ایره اینترپریتیشن نکنم ما کسته درو خلافی
بعضی پالیسی هست، ما خلاف هیچ ملک نیستم، ما خلاف باز پالیسی ها در فیور از موست، باز پالیسی ها کست در خلاف از موست. امزو خاطر کست برای مو اهم است که مو کست اینی چیز را کست باید کنفیوز نکنی. در عنوان مثال ما اول ایران کست ذکر شد که شما میگن کست اونجی کست دو فرد کست منی دو خانواده پیدا میشه، یک منی خانواده آذر پیدا میشه، یک منی خانواده ایرانی پیدا میشه، اردوی شیعه اردویش کست فارسی گپ میزنه، لیکن یک شکست آذره یک شکست ایرانی نسلا کست من یک دیخ مختلف است. امزو خاطر کست تو میگنی اونا کست دو مختلف شهری حقوق داره. ایرانی کست حق داره که اسکول بوره، یونیورسیتی بوره، کالج بوره، بزنس کنه، سرکاری نوکریا کنه، لیکن آذر کست حق نداره که یونیورسیتی بوره، کالج بوره، حق نداره که کست منی چیزا کنه. امزو خاطر باید بور مرداری کار کنه، باید سنگبوری کار کنه، باید کست او کست منی کارایی کی دیگه مردما کست نمونه باید اونو کارار کست کنه. پس ای کست نسل پرستی، یک حقیقی نسل پرستی مو چیزی که در دور بنی امیه بوده، امو دور کست اینمی چیز کست حقیقی مو کست درو میگرنی. یک آدمی که در یک ملک پیدا میشه، در مزو ملک که پیدا میشه، هم زبان شسته، هم مذهب شسته، لیکن ور کست دمنیزو کست دو مختلف قانون کست دبلیزو کست اپلای میشه. اینیر خو مردمان نسل پرستی میگه، میر خو تو ریسیزم میگی. ای هم یک تایپ ظلم است، ای بسیار کلان ظلم است. چرا که یک نسل نه، دوم نسل نه نسلی آذر است که دمنیزی کست سفر نه و د حساب 1 لک 2 لک نیست، د حساب چند میلیون انسان است که درو سفر میشه. این یک تایپ ظلم است که مسلسل است که ظلم ختم نمیشه. من فلسطین خو چند ماه است، نه چند ماه ظلم میشه، از بعد یک سلسله امن است و برای زو کست شما میگن که پوره دنیا درو آواز بدرنه. شما میگن که حتی د من مغربی ملکا کست مردمایی که بچای که د کالج میخواد، د یونیورسیتی میخواد، پروفسورا کست ملازمت خاص دست دادن، بچای برایت بچه، نارمل بچه نه که من گلی کوچه بچه، بچایی که در تاب یونیورسیتی امریکا میخوانه، از خاطر ازو کست کریرش از نه کست مرتبا میشه، من جیل مورن یا میگن شما یک دونه فوجی امریکایی کست خود خور میگره در میده دروی سفارتی اسرائیل کست در کالای وردی فوجی ماده خود خور کست در میده. لیکن وقتی که شما کست پرچم ازور کست پرچم ملک از نار کست شما در گردبالی سڑک بیلین، یقین کن انمی مردمایی که از خاطر انسان دوستی کست اونا هم مذهب نی هم زبان نی هستن قد مردمای فلسطین، لیکن از خاطر انسان دوستی، از خاطر حس انسان دوستیش اونا د خلافی کریر خورد داومین تختن بنی جیل مورن یا فر مثال کست خود خود در میدن دیگه دزی حد کست اونا موره. لیکن وقتی که شو تو پرچم ازور کست چیزا کنی مطلب بگری دبلیشی بله سڑک بیلی اور کست چیزا کنی شما دیا چون باشه که اگر شما مذهبی کس را دوز دین، شما قومی کس قوم سخت داره، مذهب کس سخت داره، ملک کس سخت داره دیگه. اگر شما تر کردین این مردمایش که انصاف پسندن که طرفداری از نرم منن و احتجاج از نه، از احتجاج شما کس موثرتر است، اینا هم وقتی که تو خلاف ملک کنی اون سخت داره، اونا کس اگینست میشه، اونا کس دماغش بدلی میشه. یعنی اگر تو خلاف ملک بای امینایی که حمایت فلسطین امینا هم خاد خلاف جنگ شبای تیم که در جنگ شبای امز خاطر من اسلامی دنیا هم است مگه تو که تو خدای دیگه کس دو نزن که تا که خدای استور کس تو دو نزنه. امز خاطر د دور از مو کس او کاری که مطلب امام زین العابدین میکرد که تو بوری مردمار شعور بدی، تو علما جور منی کی شعور بده مردمار تا که مردم پر پیرش نچر که امام مردما کس پشت امامای خالی میکرد. او لازمی است خاطر ازیست که د دور از مو باید تو باید بفهمی که ظلم را کس تو بنشی کس فرق بیتنه تایپ ظلم را و پرفرنسیز اهمیتی یک چیز را کس زیاد است و اهمیت کس خود ازو معاشره داره دیگه. دزی دور کس تو میگنی بعضی پالیسیایی که یک ملک مونه او کس در طرف از مو موره، بعضیش کس در خلاف از مو موره. پس مو نمیتونه کس یک ملک پورا ملک کس مو کس خلاف بود، مو خلاف ازو پالیسیایی که ظالمانه است بوگی خلافش بوگی، لیکن او چیزایش که در حمایت است او باید حمایت شونه، سپورت شونه. در عنوان مثال کس برای 20 سال کس اگر امریکا ما طالبان را کس بله سری آذر کس که پس کرد حکومت طالبان حکومت ظلم بود، آذرگو نه حق تعلیم داشت، نه حق روزگار داشتن، نه جانش کس محفوظ بودن. برای 20 سال کم از کم جان از نام قز محفوظ شد که یک نسل زنا کس تعلیم یافته است. یعنی یک بچه که او زمان 4-5 ساله بود کس تا امریکا برو بدرشت و کس از منی یونیورسیتی کس برو بدرشت گریجویت شد. شما دیدین که در حسابی هزارها بچای آذر کس دزو دوران گریجویت شد، منی فوج رفت، منی پلیس رفت، منی وزارت خارجهش بود، منی وزارت دفاعش بود، هر چیزی ٹھیک ہے مطلب حق آذر داده نشد. لیکن
بسیار کست سیچویشن از برای 20 سال کست روخی دشمن کست از بلی از کست پس شد و نار کست موقع ملاشت کم نفس بکشه و او از گو اگر مثلا د امریکا نبود یقین که او بچه که تو تام کد او بچه که امرو کست د بار خودون کست قد کوتای شاینی میکشن د لبای بیچ پورن انواع اقسام فوتو میگرن یا ای سلیبریشن روزای کلچر میگرن شاینی فوتوار کست میگرن اینا د بنه ایران کست اونجی سنگبوری مکدن خاطینوش کست اونجی باید قالین بافی مکدن یا اونجی د مشت شت خسته کست میدم کدن روزگار خور کست تیر مکدن دیگه اینا کست تمام ش که ما خاطر نمیگم که مثلا چیزا کست باید اینی دیستینکشن کنی از خاطر زود چه دیستینکشن کنی که ما بفهمی که یاره باز پالیسیایش کست ظلم را کست پس منه باز پالیسیایش کست منیش کست ظلم ظالمان است یعنی مردمایی که در این جماعین آزرگوی که در این جماعدن در حساب هزارا آمدن خونه حق تعلیم دارن حق روزگار دارن حق سیاست دارن و اونهایی که مثلا میتونه سبب بوره اولادای از پالیسیار کست چنج کنه بهتر پالیسی بره آیا این طریقه سیاست بهتر است که مثلا تو میگنی یا این طریقه سیاست است که و آدمایی که قد شما هم دل است شما قد انسان مطلب قد فلسطینیا هم دل میشن قد او جایی که در دنیا ظلم میشه قد از اون مردمای مظلوم کس هم دل میشه تو هم کس خلاف ملک که تو رفتی خامخا دیگه فوتو و تصویرا رسید اونا کس چیکار میشه که امو چیزار که داشتن امو نارم کس تو پس من آیا تو دزی کار مو فایده میرسنی یا امو کس نقصان کس میرسنی یا در نوان مثال کس شما کس پاکستان میگن خب ما برای 19 سال کم سے کم کس اونجی تارگت کیلینگ از موم شد بلیز مو کس ظلم شد این قض مثلا سیتین شد این قض احتجاجات شد این قض چیزا شد آیا دزو دوران مو باید پرچم پاکستان بلی سڑک میشتیز بلیش کس را میگشتی اگرم کدی خودی ازری تو که دونج پاکستانی بالمش چر که تو خلاف ملک کس موری دیگه امزو خاطر کس تو باید بگی که باز پالیسی پاکستان کس خلاف ازره بود برای 19 سال ازره را خوب سه هرت شد خوب ظلم شد بلیش لیکن باز پالیسی کس ده حق ازره است پس امزو خاطر وقت که دزی دور کی سیاست میشه دزی دور کی چیزا میشه تو باید کس چیکار کنی که اون مردمایی که هم دل تو است مردمای چیزاست قد زو کس یک جای کیشت د قد حکومت منی حکومتی د طریقې کاری خودونش کس کار کنی او د اکثر ملکا کس اون مترسته تا که پالیسیایی که خلاف مظلوم است اونار کس تو پس کنی پالیسیایی که د حمایت مظلوم است د حمایت مردم است او پالیسیایش کس تو مضبوط تر کنی استرانگر کنی او زمان مشه وی تنم شه که تو دبلی سڑک برو بدرشنی او زمان مشه که تو حصی حکومت باشی منی حکومت بوری قد حکومت یک جای کار کنی پالیسیای دور جدید از مخونم زولا پالیسی چنج میشه تینک تانکس است اکتیو سیاست است قد گفتگوی دایرکت است اون تر که تو کس میتونی مردمار کس چنج کنی دیا چون باشه امی مردمای یهودی کسته یک زمان دمنی امریکا کسته مردمام گفت دمنی دکان کسته سگ و یهودی حق نداره کی منی دکان کسته با یعنی باز مردما کسته قص کسته خلافی مردما یهودی بود لیکن امروز کسته کسته خلافش گزدن میتونه چرکی اینا کسته از امزود دور کسته ششتن کار کردن دمنی اخبارات شی دمنی تی وی شی دمنی مووی شی دمنی سیاست شی منی اقتصاد شی منی هر چیز شی منی یونیورسیتیش کسته اکتیو شرکت کردن امروز معاشره کسته د فیور خو جوړ کردن پس اگر اونا جوړ کردن موم خو میتونین بس یه طریقه کاری که مثلا استی نیست که مثلا تو دبلی سڑکا بوری چرکی از خاطر ازو تو نه صرف حکومت چر خلاف خمونی مردماش که خلاف یک نگاتیو چیزا که این جماعتی خونج هزارات دنا ازرس ده چن باش ازرگوی که از طالبان تو تاکده دمنی پاکستان که اینج پناه آوردن خالد کویته نیست شما خبر هستن که ده اسلام آباد یا د لاهور د جگہ که انتظار هستن برای کیسای خو ده حسابی هزارات هستن پاکستان بیرو د ایران هستن د دیگه ملکا انتظار ششتن ده هزارها کیسا است شموی قرار که من این خطوط تمام شرکت خلاف از ناکست موری تو نه صرف کست فلسطینیار مدد نمونی بلکه اونا کست تو ازریز خود خور کست تو هرت من یمونای که مظلوم هستن که درو ظلم تطانن میخواین دیگه گوجای بورن پناه بگیرن تو د جایزو کست برای زومونی امز خاطر کست ما زندگی امامی زین العابدین را ورد مس خاطر ازی که امام زین العابدین کست ننیش کست ایرانی بود بابیش کست عرب بود امزی خاطر کسته یونیانی دو قوم رکسته مگه خودی وجود امام سجاد کسته اگینست نسل پرستی کسته بود اگینست چیزا بود باز امزو خاطر کسته و کاری که امام سجاد مکد یعنی کار علمی که مکد کاری فرهنگی که امام سجاد مکد
کم سے کم اینترپریتیشن از ما یا کم سے کم برداشت از ما که است از کارهای فرهنگی امام زین العابدینی است که امام زین العابدین بسیار یک بریلیانت کار کرده در نظر از ما. چرا اگر تو فر مثال قدزی انقلابات اگر تو ساعت میدادی خو انقلابات که است معاشره را دو تقسیم نه، معاشره را که است تیت منا و تو د حکومت هم که است نمیرسی از خاطر از این نمیرسی چرا که مردم که است تیار نبوده برای ازو که است. لیکن در مقابل ازو اگر پورا معاشره که است از دست مورا پورا فرهنگ که است از دست مورا دیگه اون چی که است هر رنگ حکومت کی باید لیکن او حکومتی عادل که است یا حکومتی کی د مطابق افکار امام بوده او کسته حکومتان نمیماده. امز خاطر و دیوم ریزن چی ترسته که مطلب بریلیانس ازی که مطلب در نظر از مایی است چرا که مردمایی که از دیگه مرد معاشره تو بغیر معاشره عرب کسته تو دیگه معاشره کسته در اسلام پهلام شد، دیگه اقوام کسته در قدمانی ازو کسته شامل شد، دا اونچ کسته اهمیت علم اهمیت فرهنگ بسیار کسته زیاد است. در زی دور از موم کسته اگر مو طرفی سیاست که اگر مو توخکنی کاری فرهنگ کار علمی کار چیزا یعنی خاص طور پر د دور از مو خویی بسیار اهمیت زیاتر میشه چرا که مردما کسا هرچی نباشه اهل کنزیومر که اینجا است در زی دور از مو کنزیومر انفرمیشن است و امز خاطر کار انفرمیشن کسته بسیار زیاد اهم است که تو چی رنگ انفرمیشن تو پرودوس نی چی رنگ انفرمیشن تو جنریت مونی و او کسته میتونه اذهان د خلاف است کنه یا اذهان را کسته د فیور است کنه. پس امزی خاطر کسته د زی دور کسته شما باید دیا چون باشه او مردمایی که دراو کسته اکتیولی اگینست کسته استادم شه شما گب ایران میزنن ایرانیا دراو خودون شه زیبان خودون مگه مو اول نه دفعه بعد زمانه خامنشیان کسته مو تنسته کسته در دریای مدیترانیان سی کسته مو بیرسی و شما اگر فلسطینیار تو کنه اونا آواز خورده بنی پوره دنیا کسته رسندن لیکن در مقابل که اگر تو آزرر تو منی آزرر کسته نه حکومت درن نه خود ملک درن نه خود کسته اختیار جان خو اختیار زمین خو اختیار هیچ چیز خو ندارن در هر سر دنیا کسته کسته پایمال هستند، حتی د خود ایران کسته پایمال هستند، د پاکستان کسته پایمال هستند، د ملکای غربی هم کسته تبال نتونستن جای پای جور کنن تامین جم کسته اونا کسته تای پای هستند. پس از آزره که زیاد مظلوم نیست لیکن ما صرف از نقطه نگاه آزرگی کسته نمیگم، از خاطر نقطه نگاه ازی از خاطر زی میگم که کاری فرهنگی د دور از مو بسیار زیادتر اهم است از او دوری که امام سجاد کسته زندگی بود. از خاطر زی کو زمان ترسیلات بسیار محدود بود، گفتم که او زمان مردم کسته ترسیل که مکد زیر شاعری مکد یعنی اخبار نبود، تیوی نبود، رادیو نبود، سلفون نبود، د دور از مخ تمام از این چیز است. هر ریزه یک فوتویی که تو د ازار تاون شما گرفتین تو که د هر کنجه دنیا رسید اینچ کسته هر دیسکشن که شما مونین د پوره دنیا کسته درو وش من مردم از پوره سر دنیا ازرگو کم سے کم درو پارتیسپیٹ من خودگام خود درو مینگن. پس امزی خاطر د دور از مو کسته کاری فرهنگی بسیار امپورتنت امزی خاطر ایم بسیار اهم است که تو درو بفهمی که یار مثلا کسته تو قد پالیسیایی که تو منی قد پالیسیات تو چطور جنگ منی یعنی دور از مو کسته مختلف دور است، دوری گفتگو است، دوری طریقه احتجاج کسته مختلف است، طریقه چیز است یعنی ذهن رو بدلی کدو، معاشره رو بدلی کدو، مردم بدلی کدو، دنیا رو بدلی کدو، این یک مختلف طریقه کار کسته میخوای نسبت دزو دور کسته. شما اگر بخواین مثل مختار و قیام کنین مثل مختار و قیامت لیکن نتیجه زو کسته او تر نتیجه شمور نمیده نسبت ازی که دیگه کارا کسته شمور میتونه بهترتر کسته نتیجه بده. به هر حالی برداشت لازم است. یک گروه دوستا شاید قد اختلاف کنن چیزا کنن لیکن ما خوشحال میشم شما اگر نقطه نظر از خود قد مدلل قد دلیل قد منطق کسته بیرین پیش کن ما ضرور کسته کوششونم نشر کنم. یا اگر شما سوال دارین جواب در حتی که اگر بهتر جواب دارین تنقید دارین کسته ما خوشحال میشم که دزما کسته بیرسه. تشکر دوستان.